So last week we were in John chapter 18. خب هفته گذشته ما در یوحنا باب 18 بودیم. And we were thinking about the time when Jesus Christ was arrested. و در مورد زمانی که عیسی مسیح دستگیر شد فکر می‌کردیم. So we just need to finish that part of John's gospel before we move forward. نیازه که این قسمت از انجیل یوحنا رو قبل از اینکه ادامه بدیم و جلوتر بریم رو تموم کنیم. So let's read John chapter 18 and verse 10, please. انجیل یوحنا باب 18 و آیه 10 رو با هم دیگه میخونیم. آنگاه شمعون پطرس شمشیری را که داشت برکشید و ضربتی بر خادم کاهن اعظم زد و گوش راستش را برید. نام آن خادم مالخوس بود. Okay, so seeking to defend Jesus Christ, Simon Peter used his sword. برای مراقبت از عیسی مسیح به این دلیل شمعون پطرس از شمشیرش استفاده کرد. Well, Simon Peter was a fisherman, not a soldier. خب شمعون پطرس در واقع یک ماهیگیر بود، نه یک سرباز. And he wasn't very good with his sword. و در واقع با شمشیرش مهارت زیادی با شمشیر نداشت. And he cut off the ear of the high priest's servant or representative with the group who had come to arrest Jesus. و در نتیجه این گوش اون به اصطلاح کاهن اعظم یا اون نماینده کسانی که اومده بودن که عیسی مسیح رو دستگیر کنن رو بریده. It seems strange that he should cut off the man's right ear. عجیب به نظر میرسه که ایشون بایستی گوش سمت راست این فرد رو قطع کرده. It must have been a wild strike with the sword. احتمالاً بایستی یک حالت خشمی با اون شمشیرش یا به اصطلاح به صورت خشمگین در اینجا عمل کرده. One of our brothers has suggested that maybe Peter was not aiming for this man at all. یکی از برادران این گونه فکر میکرد که احتمالاً در اینجا اصلا پطرس هدفش این مرد نبوده که به اصطلاح این بلا رو سر این مرد بیاره. This man was at the front of the group of people who had come to arrest Jesus Christ. این مرد در جلوی اون گروه از افرادی بوده که اومده بودن عیسی مسیح رو دستگیر کنن. We know that there was another man who was also at the front of the group. ما میدونیم که مرد دیگری هم بوده که همچنین در جلوی این گروه حاضر بوده. And the other man was Judas Iscariot, the disciple who betrayed Jesus Christ. و مرد دیگر یهودا اسخریوتی بوده، شاگردی که به عیسی مسیح خیانت کرد. He was the leader. He was guiding the group who came to arrest Jesus Christ. ایشون اون رهبر بوده، یعنی کسی بوده که راهنمایی کرده اونایی رو که اومدن عیسی مسیح رو دستگیر کنن. And it was likely that he would have been standing alongside the high priest's servant. و این گونه به نظر می‌رسیده که ایشون در طرف اون خدمتگزار کاهن اعظم ایستاده بوده. The high priest had arranged for the arrest of Jesus Christ. و اون کاهن اعظمی که ترتیب دستگیری عیسی مسیح رو داد. And so his servant or his representative was at the front. بنابراین خدمتگزارش یا نمایندش در جلوی همه بوده. And he would have been with Judas, who was his guide. و ایشون با یهودا بوده که در واقع به اصطلاح راهنمای اون کاهن اعظم بوده. So one brother has suggested that Peter was actually trying to strike Judas. یکی از برادران این گونه پیشنهاد دادن که در واقع پطرس تلاش کرده که یهودا رو مورد صدمه قرار بده. Because he was so angry that Judas had sided with the enemies of Jesus Christ. چرا که ایشون خیلی ناراحت بود و عصبانی بود از اینکه یهودا با دشمن عیسی مسیح در یک صف ایستاده. And in trying to strike past the servant to get Judas,
had just cut the man's ear off. و در تلاش برای عبور کردن از اون خدمتگزار که به اصطلاح یهودا رو بزنه، زده گوش اون نماینده کاهن اعظم رو بریده. But the fact that the ear had been cut off is perhaps a symbolic action. اما این واقعه که این گوش بریده شده احتمالاً یک عمل نمادین به حساب میرفت. It happened by mistake, but it teaches a lesson. به صورت اشتباهی رخ داده اما یک درسی رو به ما میآموزه. When a priest was dedicated to the service of God, وقتی یک کاهن به اصطلاح تصمیم میگیره برای خدمت به خدا خودش رو وقف کنه، then they placed blood from a sacrifice on his right toe, his right thumb, and his right ear. در واقع بعد از اون خون قربانی رو بر گوش سمت راستش، بر به اصطلاح ابروی سمت راستش قرار میده. That symbolized that the walk of his life was dedicated to God. و این نماد این بوده که قدم‌های زندگانی ایشون مختص خدا برداشته میشه و وقف ایشون میشه. And that the service of his hands was dedicated to God. و خدمتگزاری دستانش هم وقف خدا میشه. And that all of his life should be directed by listening to the word of God. و تمام زندگیش بایستی جهت‌دهی بشه با گوش دادن به کلام خدا. But the Jewish leaders had not listened to the words of God. اما رهبران یهود به کلام خدا گوش ندادند. Cutting off the ear of the high priest's servant represented that. قطع کردن گوش اون خدمتگزار کاهن اعظم این رو نشون میده. And represented that they were not fit to be God's priests any longer. و بیان میکنه که اونها قادر نبودن که بیشتر به عنوان کاهن خدا در نظر گرفته بشه. But we know from the other gospels that Jesus Christ healed the man. اما از بقیه اناجیل میفهمیم و میدونیم که عیسی مسیح این مرد رو شفا داد. In John's gospel, let's read what Jesus Christ says in verse 11. در انجیل یوحنا بریم بخونیم اونچه که عیسی مسیح در آیه 11 میگه. عیسی به پتروس گفت شمشیر خیش در نیام کن. آیا نباید جامی را که پدر به من داده است بنوشم؟ Jesus Christ indicated he was going to allow himself to be arrested. عیسی مسیح در اینجا اشاره میکنه که ایشون میره که به خودش اجازه بده که دستگیر بشه. That Peter and his other disciples should not resist. که پتروس و بقیه شاگردان نبایستی مقاومت کنند. Because he knew that it was his Father's will that this should take place. چرا که ایشون میدونست که این اراده پدرش هست که این اتفاق بایستی رخ بده. The other gospels tell us about the prayer of Jesus Christ in the garden. بقیه اناجیل در مورد دعای عیسی مسیح در باغ به ما میگن. That he had prayed to God his Father that a cup might be taken away from him. که ایشون به خدا پدرش دعا کرده که این جام بر اراده ایشون از ایشون بگذره. The cup was a figure for the death that he would die. جام یک نماد از مرگی بوده که ایشون عیسی مسیح به عنوان نمادین بهش اشاره کرده. But as he prayed to God that there might be another way, اما از اونجایی که ایشون به خدا دعا کرده از این خواسته که ممکنه راه دیگری باشه. he submitted to his Father's will. این پیشنهاد و این درخواست رو به اراده خدا انجام داده. He said, not my will, but yours be done. که در اینجا میفرمایند که نه اراده من بلکه اراده تو رقم بخوره. Well, just a little bit later, Jesus spoke these words to Peter.
در ادامه کمی بعداً عیسی مسیح این واژگان رو با پتروس به اشتراک میذاره و باهاش صحبت میکنه. He was accepting the cup. ایشون این جام رو پذیرفته. He recognized it was his Father's will that he must die. ایشون تشخیص داده که این اراده خدا پدرش بوده که بایستی بمیره ایشون. The time had come for his greatest act of obedience. و زمان بزرگترین عمل اطاعتوار ایشون فرا رسیده. And he did not resist arrest. که ایشون در برابر این مسئله مقاومت نکرد. So let's continue by reading verses 12 and 13, please. بریم آیات 12 و 13 رو با هم بخونیم. آنگاه سربازان همراه با فرمانده خیش و مأموران یهودی عیسی را گرفتار کردند. آنها دستهای او را بستند و نخست نزد حنا بردند. او پدرزن قیافا کاهن اعظم آن زمان. The Bible mentions two of the priests. کتاب مقدس دو تا از کاهنان رو نام میبره. The one named Annas and the other named Caiaphas. یکی از اونها انس بوده و دیگری قیافا نام داشت. It describes them both as being high priests. کتاب مقدس هر دوی اونها رو به عنوان کاهن اعظم توصیف میکنه. In different places in the gospel. در جاهای متفاوتی در کتاب مقدس. Annas was a very powerful man. انس در واقع مرد بسیار قدرتمندی بود. He had been the Jewish high priest. ایشون کاهن اعظم یهودی به شما میرفت. But the Romans had stopped him from having that position. اما رومیان مانع ایشون شدن که این به اصطلاح این مقام رو داشته باشه. Because they thought that he had too much power. چرا که اونها فکر میکردن که ایشون قدرت بسیار زیادی داره. So in order to maintain his control, he used his sons and his son-in-law to occupy the office of high priest. بنابراین برای اینکه کنترل خودش رو حفظ کنه از پسرش و به اصطلاح نوش استفاده کرد که اون قدرت رو و اون حاکمیت رو در میان مردم حفظ کنه. And Caiaphas, the son-in-law, was actually the high priest at that time. و قیافا که اون به اصطلاح پسر به شما میرفت در اون زمان کاهن اعظم میشد. But Annas exercised control through Caiaphas. اما حنا به اصطلاح انس اون کنترل خودش رو از طریق قیافا اعمال میکرد. So first of all, they took Jesus Christ to Annas. در ابتدا ایشون رو به نزد حنا بود. And we're not actually given any detail about that encounter. ما جزئیاتی در مورد این ملاقات بهمون داده نشد. But we are shown that the man who controlled the priests and the temple was absolutely against Jesus Christ. به ما گفته شده که اون شخصی که معبد رو کنترل میکرد به صورت مطلق علیه عیسی مسیح بود. A little later on, we read about a conversation between Jesus Christ and the high priest. و در ادامه گفتگویی رو بین عیسی مسیح و کاهن اعظم خواهیم خواند. But verse 24 of John 18 tells us that they had sent Jesus Christ from Annas to Caiaphas. اما آیه 24 انجیل یوحنا باب 18 به ما میگه که اونها عیسی مسیح رو از نزد حنا به سمت قیافا فرستادند. And it seems the conversation recorded is between Caiaphas and Jesus Christ. این گفتگو بین قیافا و عیسی مسیح برگزار شده. Now John's gospel stops to remind us of what Caiaphas had said earlier in the gospel. که انجیل یوحنا به ما یادآوری میکنه اون چه که قیافا در ادامه میگه. Could you read John chapter 18 and verse 14, please? یوحنا باب 18 و آیه 14 رو با هم دیگه میخونیم. قیافا همان بود که به یهودیان توصیه کرد بهتر از یک تن در راه قوم بمیره.
Now that's a reference to John chapter 11 and verse 50. و این مرجعی است به یوحنا باب 11 و آیه 50. And John tells us that because he was the high priest, God used him to speak a prophecy. و یوحنا به ما میگه که به خاطر اینکه ایشون کاهن اعظم بوده خدا ازش برای سخن گفتن از یک پیشگویی استفاده میکنه. The man said that it was better for him to maintain his position and the position of the Jewish people that one man should die than that the Romans should interfere. که در اینجا میگه که این بهتره برای مردمان یهودی و در واقع موقعیت و حاکمیت خودش که یک مرد در راه بقیه بمیره. But God indicated a greater truth by his words. اما خدا آشکار ساخت و اشاره کرد به حقیقت بزرگتری از طریق کلامش. That with the death of Jesus Christ, one man would die to save others. که با مرگ عیسی مسیح یک مرد میمیره که میمرد که دیگران رو نجات بده. So we are again reminded of what was happening to fulfill God's purpose. پس ما دوباره یادآوری میشه بهمون که اون چه که اتفاق میافتاد برای محقق ساختن هدف خدا. In the next part of John chapter 18, the gospel moves between Peter, the disciple betraying Jesus, and Jesus on trial. و در قسمت بعدی انجیل یوحنا انجیل در مابین پتروس شاگرد عیسی مسیح و بقیه در اینجا گفتگویی رو برگزار می‌کنه. So it talks about Peter, it talks about Jesus, then it talks about Peter again. که به اصطلاح در مورد پتروس اول صحبت میکنه بعد در مورد عیسی مسیح و دوباره در مورد پتروس. And the scripture is showing us that these things were happening at the same time. و کتاب مقدس ما نشون میده که این اتفاقات به صورت همزمان داشته رخ میداد. That while Jesus was on trial, then Peter was repeatedly betraying Jesus Christ. که در واقع اونجایی که عیسی مسیح در محاکمه بوده پتروس به صورت مکررن داشته به عیسی مسیح خیانت میکرد. Peter had done more than the other disciples. پتروس بیشتر از بقیه شاگردان انجام داد. He had tried to defend Jesus Christ with his sword. ایشون تلاش کرد که عیسی مسیح با شمشیرش دفاع کنه. And he followed Jesus Christ to the house of the high priest. و عیسی مسیح رو به خونه کاهن اعظم همراهی کرد. When most of the disciples ran away. در حالی که بیشتر شاگردان فرار کردند. But under the pressure of that time, he betrayed Jesus. اما در زیر شرایط اون موقع و فشارهای اون موقع به عیسی مسیح خیانت کرد. But his loyalty to Jesus Christ was such that he had tried to do more than the others. اما به اصطلاح اون وفاداریش به عیسی مسیح به گونه‌ای بود که تلاش میکرد که بیشتر از دیگران خدمت کنه. So we are sensitive to how we think about Peter, even though he denied Jesus Christ. اما ما به گونه حساسیم به شیوهی که در مورد پتروس فکر میکنیم هرچند که عیسی مسیح رو انکار کرد. But John chapter 18 is placing two situations alongside each other. اما یوحنا باب 18 شرایطی رو در کنار همدیگه هم قرار میده. Jesus Christ is on trial for his life. عیسی مسیح در محکمه هست برای زندگانیش. His enemies want to condemn him to death. دشمنانش میخوان که ایشون رو به مرگ به اصطلاح حکم بدن و محکوم کنن. And in the same place, Peter is also on trial. و در همون لحظه و همون شرایط و مکان پتروس هم در آزمونه. He is on trial for his loyalty to Jesus Christ. و به اصطلاح در محاکمه هست برای وفاداریش به عیسی مسیح.
throughout it all, Jesus Christ continues to tell the truth. در طول این مسئله کلیت این موضوع عیسی مسیح ادامه میده به گفتن حقیقت. He remains completely loyal to his Father. ایشون کاملا به پدرش وفادار میمونه. But under the pressure of that time, Peter tells lies. اما زیر فشارهای اون زمان پتروس دروغ‌هایی رو میگه. And he fails to show loyalty to Jesus Christ. و ناکام میمونه از اینکه وفاداریش رو نشون بده به عیسی مسیح. So let's see what happens. بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. Let's read John chapter 18 verses 15 and 16. یوحنا باب 18 آیه 15 و 16 رو میخونیم. شمعون پتروس و شاگردی دیگر نیز از پی عیسی روانه شدند. آن شاگرد از آشنایان کاهن اعظم بود. پس با عیسی به حیاط خانه کاهن اعظم درآمد. اما پتروس پشت در ایستاد. پس آن شاگرد دیگر که از آشنایان کاهن اعظم بود بیرون رفت و با زنی که دربان بود گفتگو کرد و پتروس را به داخل برد. Okay. So Peter came to the house of Caiaphas. پتروس وارد خونه به اصطلاح اون کاهن اعظم شد. قافیا. But he had no way of getting inside. اما هیچ راهی برای وارد شدن به داخل خونه نداشت. But there was another disciple, اما شاگرد دیگری هم بوده. somebody who was known to the high priest. کسی که کاهن اعظم ایشون رو میشناخت. And he could go inside و میتونست داخل بشه. and arrange for the lady who was watching the door to let Peter in. و ترتیب این رو بده به اصطلاح اون خانومی که نگهبان در بوده اجازه بده که پتروس هم وارد شه. We do not know who that disciple was. ما نمیدونیم کی بوده اون شاگرد. Sometimes other disciples of Jesus Christ, different to the 12 disciples, are called a disciple in the Gospels. گاهن بقیه شاگردان عیسی مسیح که متفاوت بودن از اون 12 شاگرد در کتاب مقدس هم به عنوان شاگرد خطاب شدن. So the 12 disciples had a special relationship with Jesus Christ. اون 12 شاگرد یک رابطه ویژه با عیسی مسیح داشت. But Jesus Christ had many disciples. اما عیسی مسیح شاگردان زیادی داشت. So it may be a different disciple, one who was not part of the 12, who was able to let Peter into the high priest's house. شاید یکی دیگه از شاگردان که عضوی از اون 12 تن نبوده داخل خونه شده و اجازه بده که پتروس وارد بشه رو پیگیری کرد. For example, we know that there were 2 secret disciples of Jesus Christ. برای مثال ما میدونیم که 2 تا شاگرد مخفی عیسی مسیح وجود داشت. Who were both senior members of the Jewish council. که هر دوی اونها افراد مقام بالای اعضای ارشد یهودی بود. There was Joseph of Arimathea and there was Nicodemus. نیقودیموس و به اصطلاح یوسف بوده. They were people who would have been known to the high priest. اونا افرادی بودند که توسط کاهنان اعظم شناخته شده بودند. Who, as members of the Jewish council, may have gone to witness the trial. که اعضای اون به اصطلاح اتحادیه یهودی بودند و احتمالاً رفتن به جلسه محاکمه عیسی مسیح. And could have recognized Peter from the time that they visited Jesus Christ. و احتمالاً پتروس رو شناختن از اون جاهایی که بارها که عیسی مسیح رو ملاقات کرده بود. And arranged to let him in. و ترتیب این رو دادن که پتروس هم وارد شه. Or perhaps it was another follower of Jesus Christ. یا ممکنه یک شاگرد و پیرو دیگری از عیسی مسیح بوده باشه. Who worked for the high priest and was able to let Peter in.
که برای کاهن اعظم کار میکرده و قادر بوده بذاره که پتروس وارد شه. Some people suggest that it was John, the writer of the gospel. بعضی از آدما میگن که پیشنهاد میکنن که این یوحنا بوده نویسنده انجیل. When John writes about the things that he did in this gospel, وقتی که یوحنا در مورد کارهایی که در این انجیل انجام میده مینویسه، he calls himself the disciple who Jesus loved. خودش رو به عنوان شاگردی که عیسی مسیح دوستش داشته توصیف میکنه. But that's a different description to the description that we find in John chapter 18. اما این توصیف متفاوتی است با اون توصیفی که ما در یوحنا باب 18 پیدا میکنیم. So there's no reason to think that this disciple was John. پس دلیلی نبوده که فکر کنیم که این شاگرد یوحنا بوده. It's more likely that it was somebody closer to the Jewish council. احتمالاً کسی بوده که نزدیک بوده، از نزدیکان اون جامعه یهودی، مجمع یهودی بوده. But it wasn't only that disciple who recognized Peter. اما این تنها اون شاگردی نبوده که پتروس رو شناخته. Jesus Christ had traveled often and taught in Jerusalem. گاهن عیسی مسیح به اورشلیم میرفت و تعلیم میداد. Peter and the other disciples had been seen with Jesus Christ many times. پتروس و بقیه شاگردان بارها با عیسی مسیح دیده شده بود. And the lady looking after the door recognized Peter when he came in. و خانومی که نگهبان در بود پتروس رو تشخیص داده وقتی که ایشون وارد شد. When Peter came in, she said, "Oh, you're one of his disciples." و وقتی که پتروس داخل میشه ایشون خانم میگه که بله شما یکی از شاگردان ایشون. We read that in verse 17. و این رو در آیه 17 این گونه میخونیم: آنگاه آن خادمه دربان از پتروس پرسید آیا تو نیز از شاگردان آن مرد نیستی؟ پتروس پاسخ داد نیستم. Peter was worried about the situation. پتروس نگران موقعیت بوده. And he wasn't expecting the challenge. و انتظار این چالش رو نداشت. And he immediately responded to say he was not a disciple. و سریعاً پاسخ داده که ایشون شاگرد نیست. That he was taken by surprise. که به گونه شگفت انگیز شده، سورپرایز شده. And responded defensively by telling a lie. و به گونه مدافعانه با یک دروغ گفتن پاسخ داد. It's easy for us to do that. برای ما آسونه که این کار رو انجام. Sometimes we are not expecting people to ask us about our faith. گاهن ما انتظار نداریم که آدم‌ها در مورد ایمانمون ازمون سوال بپرسن. We're not prepared for a question. ما آماده سوال نیستیم. Or the situation is a difficult one for us. و این شرایط دشواریه برای ما. And we can instinctively then tell a lie to try and protect ourselves. و میتونیم صورت غریزی یک دروغی بگیم که تلاش کنیم که خودمون رو نجات بدیم. When people are hostile to Jesus Christ. وقتی که آدما خصومت دارن نسبت به عیسی مسیح. We can easily behave in the same type of way as Peter behaved at this time. ما به سادگی میتونیم به همون شیوهی رفتار کنیم که پتروس در این زمان رفتار کرده بود. Now let's read John chapter 18 and verse 18. یوحنا باب 18 آیه 18 رو با هم. هوا سرد بود. خادمان و مأموران آتشی با زغال افروخته و بر گرد آن ایستاده بودند و خود را گرم می‌کردند. پتروس نیز با آنان ایستاده بود و خود را گرم می‌کرد. It's interesting that the Bible should trouble to give us such a small detail. جالبه که کتاب مقدس بایستی زحمت این رو بکشه که این گونه جزئیاتی رو به ما بده.
that the people there had made a charcoal fire to keep warm. که آدما در اونجا به اصطلاح آتشی رو با زغال افروختن که خودشون رو گرم کنن. Because it was a cold night. چرا که هوای شب سردی بود. And Peter went to the fire in order to keep warm. و پتروس هم به سمت آتش رفته به خاطر اینکه خودش رو گرم نگه داشت. And again in verse 25 it tells us that Peter was keeping warm. و دوباره در آیه 25 ما میگه که پتروس داشت خودش رو گرم می‌کرد. Now there's an interesting connection with Isaiah chapter 50. یک ارتباط جالبی با اشعیا باب 15 داره در اینجا. Isaiah chapter 50 is one of the places where Isaiah talks about God's servant. اشعیا باب 50 یکی از اون جاهایی هست که اشعیا در مورد خادم خداوند سخن میگه. God's servant is a way that Isaiah's prophecy talks about Jesus Christ. خادم خداوند، خادم خدا شیوهی هست که پیشگویی اشعیا در مورد عیسی مسیح صحبت. And this chapter describes the bad treatment that Jesus Christ received. و این باب توصیف میکنه رفتارهای بدی که نسبت به عیسی مسیح رخ داد. But indicates that through it all he would be obedient. و همچنین بیان میکنه که در طول تمامی این مسائل عیسی مسیح مطیع میمونه. Isaiah chapter 50 verses 5 and 6 please. اشعیا باب 50 آیات 5 و 6 رو با هم میخونیم. خداوندگار یهوه گوش مرا گشود و من سرکشی نکردم و روی بر نتافتم. پشت خود را به آنان سپردم که مرا زدند و رخسار خیش را به آنان که ریش مرا کندند. آری از رسوایی و آب دهان روی خود را نپوشاندم. So Jesus Christ had been taught by God. خب عیسی مسیح توسط خدا آموزش دیده بود. He listened to the things that God asked him to do. ایشون به چیزهایی که خدا ازش خواسته بود انجام بده گوش داد. He was obedient. ایشون مطیع بود. Even though for him it involved pain and humiliation. هرچند که برای ایشون شامل درد و به اصطلاح تحقیر شد. And the things that Isaiah's prophecy describes were beginning to happen to Jesus Christ at that time. و چیزهایی که پیشگویی اشعیا توصیف میکنه اتفاقاتی که در اون زمان برای عیسی مسیح رخ داد. But despite the problems, he was committed to being obedient to his father. اما علیرغم مشکلات ایشون متعهد بوده که مطیع بمونه به پدرش. And Isaiah chapter 50 verses 7 and 8 give us his state of mind. و اشعیا باب 50 آیات 7 و 8 حالت ذهنی عیسی مسیح رو به ما میده. از آنجا که خداوندگار یهوه یاریم میدهد هرگز رسوا نخواهم شد. پس روی خود را چون سنگ خارا ساختم و میدانم که سرفکنده نخواهم شد. آنکه مرا تبرئه میکند نزدیک است. پس کیست که مرا متهم سازد تا رو در رو بایستیم؟ مدعی من کیست؟ بگذار نزدیک من آید. That Jesus Christ believed that God would help him. عیسی مسیح معتقده که خدا ایشون رو کمک میکنه. And that he would not be ashamed. و ایشون خجالت زده نمیشه. He believed that God would judge him to be righteous. ایشون معتقد بوده، ایمان داشته که خدا ایشون رو به اصطلاح به پرهیزکاری وامی داره. And so he asked the question, who can stand against me? خب در ادامه سوالی رو میپرسه که چه کسی میتونه در مقابل من بایسته؟ Well, at that time, Jesus Christ in John 18 was standing before his enemies. و در اون زمان عیسی مسیح در یوحنا باب 18 در مقابل دشمنانش ایستاده بود. They were making false accusations against him.
و اونها اتهامات ناروا و نادرستی رو علیه عیسی مسیح اجرا کردند. They were going to condemn him to death. اونها داشتن میرفتن که ایشون رو به مرگ محکوم کنن. And yet what mattered most was God's judgment. و اونچه که اهمیت بیشتری داشت قضاوت خدا بود. And God's judgment was that Jesus Christ was righteous. و قضاوت خدا این بود که عیسی مسیح پرهیزگار. And despite the condemnation of the Jews, then God would raise his son from the dead. علی رغم محکوم کردن های یهودی ها که خدا پسر خودش رو از مرگ بلند کرد. So Jesus Christ faced his accusers confident of God's salvation. و بنابراین عیسی مسیح با متجاوزانش روبرو شد و اعتماد به نفس داشت همزمان به نجات خدا. And now can you read Isaiah chapter 50 verses 10 and 11. بریم اشعیا باب 50 آیات 10 و 11 رو بخونیم. کیست از شما که از خداوند می‌ترسد و سخن خادم او را می‌شنود؟ هر که در تاریکی سالک است و روشنایی ندارد، بگذار بر نام یهوه توکل کند و بر خدای خیش اعتماد بندد. اما همه شما که آتش می‌افروزید و مشعل‌ها مجهزید، بروید و در نور آتش خیش سالک شوید، در نور مشعل‌هایی که افروخته‌اید. اما این از دست من به شما خواهد رسید که در عذاب خواهید بود. So verse 10 asks a question. آیه 10 سوالی رو داره میپرسه. Is there anyone who fears God and that obeys the voice of his servant Jesus Christ? آیا کسی هست که از خدا بترسه و اطاعت کنه از کارهای خادم او یعنی عیسی مسیح؟ Is there anyone who is doing that who walks in darkness? آیا کسی هست که این رو انجام بده و در تاریکی قدم برداره؟ And the implied answer is no. There is no one who fears God and obeys the voice of Jesus Christ who walks in darkness. و اون پاسخ مسئله این هست که نه، کسی نیست که از خدا بترسه و کلمات عیسی مسیح رو اطاعت کنه و در تاریکی راه. Jesus Christ said, I am the light of the world. عیسی مسیح فرمود که من نور جهان هستم. And those who obey the voice of Jesus Christ are walking in that light. و کسانی که اطاعت کردن از کارهای عیسی مسیح در اون روشنایی قدم می‌گذارند. Their lives are guided by the example and teaching of Jesus Christ. زندگی‌های اونها هدایت شده توسط مثال و تعالیم عیسی مسیح. They trust in the name of God. اونها به نام خدا اعتماد دارند. And they are encouraged to keep doing that. و تشویق شدن و به اصطلاح تشویق شدن که این کار رو ادامه بدن. But verse 11 is a contrast. اما آیه 11 یک حالت تقابل رو داره نشون میده. It describes people who do not walk in the light of Jesus Christ and the gospel. آدم‌هایی رو توصیف میکنه که در روشنایی عیسی مسیح و انجیل راه نمیرن. That try to make their own light. و تلاش میکنن که نور خودشون رو بسازن. Who make their own fire to give them light. که آتش خودشون رو به اصطلاح بسازن که بهشون روشنایی بده. Now, people like that who are seeking to make their own light. آدم‌هایی مثل این که تلاش میکنن که نور و روشنایی خودشون رو بسازن. Through their own ideas or their own actions. از طریق ایده‌های خودشون و اعمال خودشون. Who do not follow the light that God has provided. و به اصطلاح پیروی نمی‌کنن از نور و روشنایی که خدا مهیا ساخته. Can never truly have light. در واقع هیچ وقت نمیتونن اون نور و روشنایی حقیقی رو داشته باشن. And the prophet says that they would lie down in sorrow. و در اینجا پیامبر اشعیا می‌فرمایند که اونها در غم و اندوه خواهند بود. They would never have the comfort that comes from faith in God.
اونها هیچگاه اون آرامشی رو که از اون نور خدا حاصل میشه رو نخواهند داشت. Neither would they have life in God's kingdom. و همچنین زندگانی رو در پادشاهی خدا نخواهند داشت. And Peter is standing with people who have lit a fire. و پتروس با آدم‌هایی ایستاده که اون آتش و روشنایی آتش کوچیک رو دارن. People who are enemies of Jesus Christ. آدم‌هایی که دشمنان عیسی مسیح به شما میگن. People who are not walking in the light that Jesus Christ provides. آدم‌هایی که در اون روشنایی که عیسی مسیح مهیا ساخته قدم بند نداشت. And Peter's faith failed that evening. و ایمان پتروس در اون غروب شکست خورد. He was using his own light. ایشون داره اون روشنایی خودش رو به کار میگیره. And the consequence was that he had sorrow. و نتیجه و عواقب این بود که ایشون عذاب کشید و غم و اندوه شاملش. When his faith failed under the pressure of his circumstances. جایی که ایشون شکست خورد در فشارهایی که موقعیت و شرایط براش بود. So for a little while Peter had become like the wrong type of person that the prophet described. بنابراین برای مدتی کوتاه پتروس به فردی به اصطلاح نوعی از انسانی که کار درست انجام داده و کار غلط انجام داده توسط پیشگویی که گفته شده تبدیل شده. Jesus Christ was being faithful to his Father's will. عیسی مسیح وفادار بود به اراده پدرش. Despite the tremendous pressure that he was under. علی‌رغم فشارهای بی‌نهایتی که بر ایشون بود. Just as the prophecy had described. همونطور که پیشگویی توصیف کرد. But Peter that evening was modeling the behavior of a different type of person. و پتروس در اون غروب داره رفتار انسانی دیگری رو به اصطلاح پیروی میکنه. And we need to learn in the way that we live our lives. و ما نیازه که فرا بگیریم شیوه و راهی رو که زندگانی خودمون رو به سر میبریم. To avoid trying to make our own lights. که به اصطلاح از تلاش برای اینکه چراغ خودمون رو برافروزیم دست بکشیم. Trying to protect ourselves and solve our own problems. تلاش اینکه خودمون رو نجات بدیم و مشکلات خودمون رو خودمون حل کنیم. And instead walk in the light of the gospel. و در عوض قدم بگذاریم و راه بریم در نور و روشنایی انجیل. And place our trust in God to deliver us. و اعتماد خودمون رو بر خدا برای رهایی و نجاتمون قرار بدیم. So let's stay with Peter for a moment and we'll come back to the trial of Jesus Christ. برای لحظاتی با پتروس باشیم و بعد باز خواهیم گشت به محاکمه عیسی مسیح. Let's read John chapter 18 verse 25 please. بریم یوحنا باب 18 آیه 25 رو می‌خونیم. در همان حال که شمعون پتروس ایستاده بود و خود را گرم می‌کرد، برخی از او پرسیدند آیا تو نیز یکی از شاگردان او نیستی؟ او انکار کرد و گفت نه نیستم. Well, Peter had first of all been identified by the lady who looked after the door. پتروس در ابتدا توسط اون خانومی که نگهبان در اون تشخیص داده شد. And people must have heard what she said. و آدما بایستی شنیده بودن که اون چه که ایشون گفت. And when he stood by the fire to keep warm, و وقتی که ایشون در کنار اون آتشی که گرم می‌کرد ایستاده بود، the fire would also shine light on his face. اون آتش هم همچنین به چهره ایشون روشنایی بخشیده بود و چهرهش رو مشخص می‌کرد. And it would allow other people to see him. و به بقیه این امکان رو میداد که ایشون رو ببینن. And to think about what the lady had said. و فکر کنن در مورد اون چه که اون خانم گفت. So others started to say to Peter, yes, you are one of Jesus Christ's disciples.
و بقیه هم ادامه شروع کردن به گفتن به پتروس اینکه بله تو یکی از اون شاگردان عیسی مسیحی. But having denied that before, it was easier for him to keep on denying than telling the truth. اما از اونجایی که ایشون قبل این رو انکار کرده بود آسان‌تر بود براش که ادامه بده به انکار کردنش تا اینکه حقیقت رو بگه. He was afraid to tell the truth about his relationship with Jesus Christ. ایشون ترسیده بود از اینکه حقیقت رو در مورد رابطش با عیسی مسیح بیان کنه. And now let's read verse 26. بریم آیه 26 رو با هم. یکی از خادمان کاهن اعظم که از خویشان آن کس بود که پتروس گوشش را بریده بود گفت آیا من خود تو را با او در آن باغ ندیدم؟ پتروس باز انکار کرد. همان دم خروسی بانگ برآورد. That either the man whose ear Peter had cut off or somebody who was close to him recognized that Peter had been the one with the sword. یا اون کسی که پتروس گوشش رو برید یا کسی نزدیکان اون تشخیص داده که این همون پتروسیه که شمشیر به دست داشت. And he was able to very confidently say, I did see you in the garden. و خیلی با اعتماد به نفس قادر بوده که بهش بگه که من تو رو در باغ دیدم. And Peter, for the third time, denied that he was a disciple. و پتروس برای بار سوم انکار کرد که ایشون شاگرد عیسی است. And immediately it tells us the cock crew. و به سرعت به ما میگه که خروس در اینجا بانگ برآورد. Just as Jesus Christ had said. همونطور که عیسی مسیح پیشگویی کرده بود و گفت. Peter had said that he was ready to die with Jesus Christ. پتروس گفته بود که آماده است که با عیسی مسیح بمیره. He had done more than the other disciples. که ایشون بیشتر از بقیه شاگردان کار کرده بود و فعالیت کرده بود. First taking a sword and then following Jesus Christ to the house of his enemies. در ابتدا شمشیر رو برکشید و در ادامه عیسی مسیح رو همراهی کرد به خونه دشمنش. But Jesus Christ had warned him that before the cock crowed, he would deny his Lord 3 times. اما عیسی مسیح بهش اخطار داد که قبل از اینکه خروس بخوانه عیسی مسیح رو 3 بار انکار میکنه پتروس. And that's exactly what had happened. و این دقیقاً اون چیزی هست که اتفاق افتاد. And Peter experienced great sorrow. و پتروس یک غم و اندوه بزرگی رو تجربه کرد. Because he recognized the truth of the words of Jesus. چرا که ایشون حقیقت کلام عیسی مسیح رو تشخیص داد. And of his own failure. و همچنین شکست و ناتوانی خودش رو. But that experience was part of the development of Peter. اون تجربه بخشی از گسترش و توسعه درونی پتروس به شما رفت. Peter needed to learn to depend completely upon God. پتروس نیاز داشت که یاد بگیره که به صورت کامل وابسته به خدا باشه. Peter had a great love and loyalty for Jesus Christ. پتروس یک به اصطلاح عشق و وفاداری بزرگی رو نسبت به عیسی مسیح داشت. And he was confident that he was strong enough to always act on that loyalty. و کاملا اعتماد داشت و اعتماد به نفس داشت که به اندازه کافی قوی هست که بر این وفاداری بمونه. Even if that meant his death. حتی اگر به قیمت مرگش تموم بشه. And when he said that to Jesus Christ, he was completely sincere. وقتی این رو به عیسی مسیح گفت کاملا خالصانه بود از سخن میگفت. He believed that he would die with Jesus Christ if necessary. و ایمان داشت که با عیسی مسیح خواهد مرد اگر ضرورت داشته باشه. And he was confident of his own ability to be strong. و کاملا اعتماد به نفس داشت که توانایی قوی بودن رو داشت. And Jesus Christ was telling him when he told him that he would deny his Lord that he wasn't strong enough by himself.
و عیسی مسیح بهش میگفت که ایشون بهش گفته که به اندازه کافی از جانب خودش قوی نیست. The way to be loyal to Jesus Christ is not to try and use our own strength. راه و شیوهی که مسئله وفاداری به عیسی مسیح هست موضوعی نیست که تلاش کنیم که قدرت و به اصطلاح توانایی خودمون رو به کار بگیریم. But to learn to trust in God's strength. اما این معناست که یاد بگیریم که به توانایی و قدرت خدا اعتماد کنیم. Peter was completely humbled by his experience. پتروس به صورت کامل توسط تجربه‌ای که به اصطلاح پیدا کرد در اینجا فروتن گشت. He was devastated that he had denied his Lord. و کاملا نابود شد از اینکه سرور خودش رو انکار کرد. But he knew that Jesus Christ was ready to forgive him. اما میدونست که عیسی مسیح آماده است که ایشون رو ببخشه. And he learned that despite his best efforts, his own strength was not sufficient. و آموخت که علی‌رغم تلاش‌های خودش قدرت و توانایی خودش کافی نیست. And he had to learn to trust even more in God. و نیازه که بیاموزه که حتی بیشتر به خدا اعتماد کنه. Now, it's very easy for us to try and find our own answers to our problems. خیلی آسونه برای ما که تلاش کنیم که پاسخ خودمون رو به مشکلاتمون پیدا کنیم. It's a natural idea that arises in our human thinking. یک ایده طبیعی هست که در افکار انسانی ما برمیخیزه. That we are capable, that we can do things, we can solve our problems. ما قادریم، ما میتونیم کارهایی رو انجام بدیم، ما میتونیم مشکلاتمون رو حل کنیم. And of course, we must try and address our problems. و البته ما بایستی تلاش کنیم برای پیگیری مشکلاتمون. But we have to recognize that we will only be successful in the right way if we rely upon God. اما ما نیازه که این رو تشخیص بدیم که ما تنها به شیوهی موفق خواهیم بود اگه به خدا اعتماد کنیم. If we ask God to provide us with an answer. اگه از خدا بخوایم که ما رو با پاسخ این مسئله یاری کنه. If we're ready to accept the answer that God gives us. اگه آماده باشیم که پاسخی رو، جوابی رو که خدا به ما میده رو بپذیریم. And we're ready to let go of our own confidence and ability. و آماده باشیم که اون اعتماد به نفس و توانایی خودمون رو کنار بگذاریم. To allow God's strength to work for us. که اجازه بدیم به اون توانایی و قدرت خدا که برای ما کار کنه. It's a very difficult lesson for human men and women to learn. و این یک درس دشواری است برای انسان، برای مردم و زنان که فرا بگیرن. God wants us to trust him and to trust his word. خدا از ما میخواد که بهش اعتماد کنیم و به کلامش اعتماد داشته باشیم. And so that by developing our faith, we truly can live lives in a way that rely upon God and that please God. و در واقع با تلاش کردن به توسعه خودمون به شیوهی ما میتونیم به خدا اعتماد کنیم و ایمانمون رو بر ایشون قرار بدیم. To be like Jesus Christ. و همچنین مثل عیسی مسیح باشیم. Right there, just at the same time as Peter was denying him. که در واقع در همون زمانی که پتروس داشت ایشون رو انکار میکرد. Was showing his complete loyalty to God. که وفاداری کاملش رو به خدا داشت نشون میداد. No matter what the consequences for him. هیچ اهمیتی نداشت که چه عواقبی رو براش داشته باشه. Giving us a perfect expression of the faith that the prophet Isaiah described. به ما یک توصیفی کامل از اون ایمانی که پیامبر اشعیا بیان میکنه رو میده. And that's the type of faith that we're trying to develop.
و اون نوعی از اون ایمانی است که ما تلاش میکنیم که توسعه بدیم. The Apostle Paul expresses a truth that we find many times in the Bible. رسول پولس حقیقتی رو که بارها در کتاب مقدس ما میابیم رو بیان میکنه. Paul said, I have this terrible health problem. پولس میگه که من این مشکل سلامتی فجیع رو دارم. It's making life difficult for me. زندگانی رو برام دشوار کرده. It's hindering my ability to preach. و من رو از موعظه کردن باز داشته. And 3 times he asked God to heal him. و 3 بار ایشون از خدا میخواد که ایشون رو شفا بده. And God said to him, my strength is made perfect in weakness. و خدا بهش گفت که قدرت توانایی من به کمال در ضعف رخ داده. And that's the lesson that Peter learned here. و اون درسی هست که پتروس در اینجا یاد گرفته. That God works when men and women acknowledge their own inability. که خدا عمل میکنه وقتی زنان و مردان اون عدم توانایی و قدرت خودشون رو به اصطلاح بهش واقف میشن. And so are led to rely in faith upon God. و ادامه میدن و آغاز میکنن به اینکه ایمان و اعتمادشون رو بر خدا قرار بدن. And allow God to work in their lives and through them. و اجازه میدن به خدا که در زندگی اونها کار کنه و از طریق اونها عمل کنه. It's a very painful lesson to learn. این یک درس دشوار و دردناکی است برای آموختن. It was certainly painful for Peter to go through this experience. واقعاً برای پتروس دردناک بوده که وارد این تجربه بشه و این رو تجربه کنه. But it's something that we all have to try and learn. اما این چیزیه که همه ما بایستی تلاش کنیم که یاد بگیریم و فرا بگیریم. To let our faith grow. که اجازه بدیم که ایمانمون گسترش پیدا کنه. And it's so difficult for us. I know it's difficult for me to, stop trying and solve my own problems and to rest in God. اما هم بسیار دشواره برای ما. من میدونم که برای من دشواره که اینکه تلاش کردن رو متوقف کنم و همه چیز رو به خدا واگذارم. But if we do that, then we can find success with God's help in the way that, according to his wisdom, is right for each of us. اما اگه این رو انجام بدیم ما میتونیم موفقیت رو به شیوه خدا پیدا کنیم، به شیوهی که برای تک تک ما بهترینه. And find the strength to overcome the greatest temptations and the greatest challenges. و اون قدرت رو برای غلبه کردن بر وسوسه های بزرگ و چالش های بزرگ پیدا کنیم. So we can, I think, take a lot of instruction from the example of Peter. ما میتونیم دستورالعمل ها و به اصطلاح توصیه های بسیاری رو از مثال پتروس فرا بگیریم. So I think because of time we'll stop with Peter, and next week, God willing, we'll think about the trials of Jesus Christ. به خاطر زمان در اینجا توقف میکنیم با پتروس و هفته آینده بر اراده خدا به محاکمه عیسی میپردازیم. Does anybody want to say something or to ask a question? اگر کسی سوالی داره یا مطلبی هست بفرمایید. برادر سلمان، من یه سوال دارم. اینجا پتروس که عیسی رو انکار میکنه، شاید اون لحظه میخواسته مثلا خطری برای عیسی به وجود نیاره، شاید به این خاطر مثلا اومده انکار کرده. درسته؟ Sister Fariba has a question that in this moment that Peter denied Jesus, maybe he wanted not to cause any more problem for Jesus. Isn't right? I don't think that's the sense that the Bible gives us. I think it's
it's giving us a picture of Peter wanting to be near to Jesus Christ, but then under pressure, trying to protect himself in his own way, rather than, completely showing loyalty in the way that he desired to do. من فکر نمی کنم این اون به اصطلاح تصویری باشه که کتاب مقدس در اینجا برای ما میسازه، چرا که اون چه که کتاب مقدس به عنوان یک تصویر را میده اینه که پتروس در اینجا تلاش میکرده که به عیسی مسیح نزدیک باشه، اما همچنان به خاطر فشاری که برش وارد میشه تلاش میکنه که خودش رو هم نجات بده به شیوه و راهی که خودش فکر میکنه بهترینی. It was clear that the high priest and the enemies of Jesus Christ were intent on having him killed. خیلی واضح بوده که کاهنان اعظم و دشمنان عیسی مسیح تلاش میکردن که ایشون رو هم بکشن. And there was nothing that Peter could have done that would have made that situation worse. و چیزی نبوده که عیسی مسیح به اصطلاح پتروس میتونست انجام بده که اون موقعیت عیسی مسیح رو به خطر بندازه بیشتر. برات سلمان، من میتونم یه سوال بپرسم؟ بفرمایید. من مثلا موقعیتی که پتروس داشته شبیه موقعیت ما ایرانی هست. وقتی ایران بودیم باید اعتقادمون رو پنهان میکردیم، یعنی اگه اعتقادمون رو دولت یا بقیه میفهمیدن شاید جونمون به خطر میافتاد. این یعنی ما هم کار اشتباهی کردیم که اون موقع مثلا به طور پنهان به عبادت پرداختیم. Sister Faranas has a question. It says that the situation that Peter had here is something like our situation, like us Iranians, because when we were being in Iran, we had to hidden our religious belief, hidden that we believe in Jesus Christ. So because if we would obviously shouting out, the regime would kill us, would persecute us, or others even. So can we say that we also did wrong, that we didn't make our belief obvious in our country? So, the Bible tells us that we need to be open about our faith. کتاب مقدس ما میگه که ما نیازه که در مورد ایمانمون به صورتی کاملا باز و آشکار رفتار کنیم. But it also gives us plenty of examples of people who were careful about that. همچنین بسیاری از مثالهایی رو به ما در مورد آدم‌هایی که مراقب هستند در این مسئله هم میده. Because they too lived in hostile situations. چرا که اونها هم در شرایطی پر از خصومت و دشمنی زندگی کردند. So it's not always wrong to hide our faith. خب این همیشه اشتباه نیست که ایمانمون رو پنهان کنیم. But we should try and live in a way that people can see that there is something different about us. اما بایستی تلاش کنیم به شیوه زندگی کنیم که آدما ببینن که یک چیزی متفاوت در مورد ما وجود داره. People should be able to see that followers of Jesus Christ are different to other people. آدما بایستی قادر باشن که ببینن که پیروان عیسی مسیح متفاوتن نسبت به بقیه. And if they ask us why that is, then we need to be ready to tell them. و اگه اونها از ما بخوان که این تفاوت چیه، ما آماده باشیم که بهشون بگیم. Now in John chapter 18, در یوحنا باب 18 then Peter did not have to go to the house of the high priest. پتروس مجبور نبود که بره به خونه کاهن اعظم. He would not have sinned if he had gone to a different place. ایشون گناهی نمی‌کرد اگه میرفت به جای متفاوتی. And Jesus Christ had taken control of the events in the garden. و عیسی مسیح در موقعیت‌هایی که در باغ رخ داد رو ایشون کنترل می‌کرد. To allow his disciples to escape.
که به شاگردانش این اجازه رو بده که فرار کنه And there was nothing wrong with them doing that. و هیچ مشکلی نبود و هیچ مسئله نبود که این کار رو اونها انجام میدن. But Peter had chosen to follow Jesus Christ to the place of his trial. اما پتروس انتخاب کرد که عیسی مسیح رو پیروی کنه به اون مکان محاکمه ایشون. Peter had chosen to go to the house of the enemies. ایشون انتخاب کرد به خونه دشمن بره. And whilst on one level that was good because he wanted to be loyal to Jesus Christ, هرچند که از یک جانبی خوب بوده چرا که می‌خواسته به نسبت به عیسی مسیح وفادار باشه. in another way it showed some pride because he thought that he was strong. به شیوه دیگر هم به گونه یک غروری رو نشون میده که چرا که ایشون فکر می‌کرده که قویه. And when he placed himself in that situation, وقتی خودش رو در اون موقعیت قرار داد then he found out that he wasn't strong enough to deal with it. در ادامه فهمید که به اندازه کافی قوی نیست که با این مسئله بتونه کنار بیاد و روبروش. And he had to learn, as we said, to trust fully in God rather than in his own confidence. و ایشون میبایستی یاد میگرفت همونطور گفتیم که به صورت کامل به خدا اعتماد کنه به جای اینکه به خودش. So there is nothing wrong with us avoiding situations that would be difficult when we are in a hostile situation. هیچ مسئله وجود نداره برای ما که از موقعیت هایی که برای ما دشوار تموم میشه بگریزیم و از اونها خودمون رو دور کنیم. But if we are asked directly, then we have to tell the truth. اما اگر به صورت مستقیم از ما پرسیدن بایستی حقیقت رو بگیم.